درود عزیزان، من دیبا نوروزنژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال اشرف رویا قسمت اول ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از این ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنین. سکانس های اول سریال ما مرگ اشرف رو میبینیم. توی هتل خودش و احتمالاً دعوایی که رخ داده و آدماش که کشته شدن. و راوی این داستان پسر بچه‌ایه که بعداً اشرف اونو به سرپرستی میگیره. اشرف زمانی که نوجوان بوده توی مزرعه‌ای کار میکرده که اونجا یه دختری با خواهرش هم زندگی میکردن و همون موقع عاشق اون دختر میشه و اسمش رو توی ذهن خودش میذاره رویا. بعد از اینکه مرد بزرگی میشه توی هتل خودش هر شب میرفته میشسته به موزیک گوش میکرده و به رویا فکر میکرده. هنوز تناسب چشما و بینی و لبهای رویا یادش بوده و اونا نقاشی میکشیده و همه جا دنبال رویا میگشته. اشرف چند تا نوچه برای خودش داشته. یکیشون اسمش گرداله که زنباز بوده و داداش مسلم که از رزمنده های سابق توی جنگ چچن بوده و پروفسور فاروق که تنها کسی بوده بینشون که تحصیل کرده بوده. همشون توی زندان با اشرف آشنا شده بودن. و شبها می رفتن اشرف را از هتل می آوردن خونه و گردال سرش داد و بیداد می کرده که چرا هنوز دنبال رویا هستی؟ شاید که از اینجا رفته باشه یا ازدواج کرده باشه و بچه دار شده باشه. اشرف میگه قلب یک بار عاشق میشه گردال. نیسان دختریه که با اکیپ نوازندگیش توی کافه ها میخونن و پول در میارن. جای ثابتی ندارن و هر جایی که بتونن پول در بیارن همونجا هستن. نیسان قلب خیلی مهربونی داره و به پیرمرد نوازنده که نتونسته هیچ پولی تا شب جمع کنه کمک میکنه و براش پول جمع میکنه. تنها کسی که براش مونده یه خواهره. تمام خانواده‌اش توی زلزله مردن. علیرغم اینکه اشرف و تیمش آدمای پولدارین، اما هنوز توی اتاقی میخوابن که تختای شبیه زندان داره. مامان حفیظه کسیه که براشون آشپزی میکنه و کاراشونو انجام میده. صاحب خونه نیسان که اجاره کمی ازش میگیره دیگه از اینکه اجارهشون رو پرداخت نمیکنن آسی شده و بهشون مهلت پرداخت میده و میگه وگرنه باید از اینجا برین. خواهر نیسان پولی که قرار بوده به مدرسه بده رو رفته برای خودش لباس خریده و با همدیگه بحثشون میشه. اشرف به اوز میگه تو امروز ما رو برسون. قدیر هم یکی از همتیمیای اشرف هستش ولی ظاهرا آدم خوبی نیست و برای جمع کردن پول دست به کارهای کثیف میزنه. اشرف متوجه شده که اوز با پلیس همکاری میکنه و داخل سازمان اشرف داره جاسوسی انجام میده. به خاطر همینم میبرنش قبرستون و از قبل یه قبر براش کندن و میکشنش و میندازنش توی قبر. چیدن پلیسیه که دنبال اشرف هستش. موقع‌هایی که تایم کاریش نیست اشرف رو تعقیب میکنه که بفهمه چه کاری انجام میدن که بتونه دستگیرشون کنه. نیسان خبردار میشه که توی هتل به یه خواننده نیاز دارن و برای مصاحبه میاد هتل که همونجا با اشرف توی آسانسور هم کلام میشن و اشرف خیلی از نیسان خوشش میاد و قلبش مثل زمانی که رویا رو دیده بود میتپه و دنبال خالی میگرده که روی گردن رویا دیده بود. نیسان میره مصاحبه کاری و قرار میشه که برای شب با تیمش بیاد اونجا بخونه. مدیر هتل بهش پیشنهاد میده که توی شبهای آتی هم اونجا کار کنه. اشرف میره اتاق پول و پولهایی که به دست آوردن رو باید تا شب بشمرن. چیدم به دنبال اشرف هست و داره تعقیبش میکنه. اشرف داره عکسای دخترها رو نگاه میکنه تا رویا رو پیدا کنه. نیسان جلوی در هتل با اشرف روبرو میشه و ازش خداحافظی میکنه و به خاطر همینم چیدم شروع میکنه به تعقیب نیسان. توی ایستگاه اتوبوس شروع میکنه باهاش به حرف زدن که بتونه یکم شناساییش کنه. یعقوب بابا که بزرگ همه یتیما هستش سرطان داره و نمیخواد که شیمی درمانی رو شروع کنه و دوستم نداره که تیمش بفهمن که اون سرطان گرفته. رئیس پلیس جدید اومده و چیدم داره براش توضیح میده که گروه یتیما کی هستن. میگه اینا شامل 6 نفر هستن که همشون یتیمن. مسئولشون یعقوب کارشان هستش. جمیل حاجی بیگوچ قدیمی ترین دوست بابا یعقوب و دست راستشه.
صادق مکانهای خوشگذرونی شبانه رو مدیریت میکنه. سنگور اصل کارش قاچاق و پولشویی هستش. قدیریانی کم قاچاقچی اسلحه هست. و اشرف تک که نه تنها توی ترکیه بلکه توی خیلی از شهرهای اروپایی هتل و قمارخونه داره. مرموزترین و خطرناکترین و بیرحمترین عضو این گروهکه. گروه بابا یعقوب جمع شدن کنار هم نهار بخورن و میزان درآمدی که تونستن توی اون ماه به دست بیارن و رو کنن. قدیر به زور تونسته 10 میلیون جور کنه. ولی اشرف 54 میلیون دلار این ماه درآورده. بابا یعقوب میگه 10% از همه پولایی که جمع شده واسه یتیما هستش. به هر کدومشون عکس یه یتیمی رو میده و میگه باید برین این آدم رو از وضعیتش نجات بدین. قدیر به اشرف میگه تجارت خیلی خوبی با عزت دارم. میخوام که عروسیشون توی هتل تو برگزار بشه. در واقع پولی که قدیر جلوی بابا یعقوب گذاشته بوده پولیه که از عزت گرفته. نوچه قدیر بهش میگه که من شنیدم که بابا یعقوب سرطان پانکراس گرفته. اگر اون اتفاقی براش بیفته اون موقع واقعا کارمون تمومه. چون که اشرف میشینه به جاش و در جریان تمام خلافایی که با عزت کردیم هست. چیدم به رئیس پلیس میگه حدود 6 ماه تونستم بینشون نفوذ کنم ولی بعدش لو رفتم. رئیس پلیس میگه خوبه که نکشتنه. چیدم میگه نه اونا پلیس نمیکشن. بعدم وقتی که میره پرونده نیسان رو از کمیسر بگیره متوجه میشه که نیسان همون رویا هستش. دختری که توی زلزله خانواده‌اش رو از دست داده. گروه اشرف میرن اون پسری که یعقوب بابا بهشون گفته بوده رو پیدا میکنن و اشرف یکم باهاش صحبت میکنه و میگه چرا با بچه‌ها بازی نمی‌کنی؟ پسر میگه اگر پولیشون رو بدیم میذارن که بازی کنم. تو کی هستی؟ پلیسی چیزی هستی؟ اشرف از پدر و مادر اون پسر میپرسه و پسر میگه من هیچ کسی رو ندارم. اشرف میگه از این به بعد دیگه داری. بعدم میرن اون زمین بازی که قیمتش 35 میلیون بوده رو به قیمت 100 میلیون یک روزه میخرن و اشرف میاد به پسر میگه از این به بعد دیگه این زمین مال توه و دیگه پدر و مادر و خواهر و برادر تو دوستت همش من هستم. باید قول بدی که درس بخونی و گردالم یه جایی برای خوابت پیدا میکنه. وقتی که 18 سالت شد این زمین مال تو میشه. در واقع این پسر همون کسی هستش که داره داستان رو برامون روایت میکنه. نیسان میره به دوستاش پیش پرداخت هتل رو نشون میده و میگه ساعت 5 باید هتل باشیم. قدیر پیگیری میکنه که بفهمه آیا یعقوب بابا مریضه یا نه و وقتی که میفهمه خیلی ناراحت میشه و میگه وقتی من اومدم پیش یعقوب بابا 10 سالم بود. اولین باری بود که توی زندگیم بابا داشتم. موهامو نوازش میکرد و یکی بود که حالا حالمو بپرسه و ازم بپرسه که به چیزی نیاز دارم یا نه. حتی یه روز بهم گفت تو یه روز بالا سر تیم یتیم‌ها قرار میگیری. تا وقتی که اشرف اومد و دیگه از چشم یعقوب بابا افتادم و اون همه چیز شد. نیسان میاد خونه و میبینه که خواهرش داره با اون پسری که نیسان بهش گفته بود باهاش در تماس نباش صحبت میکنه و گوشی رو از خواهرش میگیره و با همدیگه جر و بحثشون میشه. بعد از رفتن نیسان افرا با دوست پسرش میره بیرون. لطفاً ویدیو رو لایک کنین و برای دوستانتون بفرستین. نیسان و تیمش میان توی عروسی و شروع میکنن به خوندن و اشرف هم میاد یه سلام علیکی با عزت میکنه. وقتی که نیسان داره میخونه اشرف خیلی خوشش میاد و شیفته ی آواز خوندنش میشه. آدمای عزت آهنگ درخواستی دارن ولی نیسان میگه من اینا رو بلد نیستم و الانم موقع شامه. برنامه نیسان و تیمش تموم میشه و موقعی که میخوان بیان بیرون اون آدما میان بهشون گیر میدن که چرا آهنگ درخواستی ما رو نخوندی و میخوان به نیسان پول بدن تا اون آهنگو به زور بخونه و نیسان پولو میزنه توی صورتشون و با هم دیگه درگیر میشن و نیسان یه لگد میزنه وسط پای اون مرد. با تیمش فرار میکنه و میاد جلوی در و اون مردم به دنبالش و تیم اشرف هم جلوی در هستن. وقتی که اشرف مداخله میکنه اون مرد میگه تو کی هستی؟ اشرف میگه من صاحب هتل هستم. این خانومم از کارکنان منه. اون مرد به اشرف فحش میده و گردال هم خونش به جوش میاد و مردو میگیره به زیر کتک. قدیر و عزت میان بیرون و میخوان اسلحه بکشن که اشرف میگه آروم باشین. گردالو متوقف میکنه و با همدیگه میرن. قدیر از نگهبان اونجا میپرسه که جریان چی بوده و
اونم میگه به آقا اشرف حرف بد زدن. گفتن بچه این و اون. عزت میگه یادش رفته که ما کی هستیم. باید اون مرد بیاد از من عذرخواهی کنه وگرنه نمیذارم که زنده بمونه. نیسان تو راه متوجه میشه که اشرف صاحب هتله. افرا و دوست پسرش میرن خونه و جواهر میخواد که افرا رو ببره طبقه بالا و بهش دست بزنه. با هم دیگه درگیر میشن و افرا یه لگد میزنه و جواهرم از پله ها پرت میشه و سرش خون میاد. اشرف نیسان رو میرسونه جلوی خونش و کارتش رو بهش میده و میگه اگر چیزی شد به ما زنگ بزن. افرا وقتی که میبینه دوست پسرش بلند نمیشه به خواهرش زنگ میزنه و جریان رو تعریف میکنه و نیسان هم میگه باشه من الان میام و سراسیمه از خونه میاد بیرون و چیدم هم به دنبالش تعقیبش میکنه. نیسان وقتی که اوضاع رو میبینه به خواهرش میگه آروم باش تو از خودت دفاع کردی. باید بریم قضیه رو مو به مو به پلیس توضیح بدیم. بعد از رفتنشون چیدم میره داخل و میبینه که هنوز جواهر زنده است. به همکارش زنگ میزنه و میگه اون ماشینی که پلاکشو فرستادم و اون دخترها رو ببرین آگاهی. بعدم محل جواهر نمیذاره تا بمیره. پلیس نیسان و افرا رو از توی تاکسی میکشه بیرون و با خودش میبره. قدیر اومده پیش بابا یعقوب و داره جریان رو براش تعریف میکنه که اشرف میاد و یعقوب بابا جریان رو از اشرف میپرسه و اشرف میگه اونا یتیم بودنمون رو فهمیدن و فوشی که بهش داده بودن و در گوش یعقوب بابا میگه. یعقوب بابا عصبانی میشه و میگه معذرت خواهی در کار نیست. اگر اشتباهی هم کردن سرشونو ببرین. بعد از رفتن یعقوب بابا قدیر به اشرف میگه یه عذرخواهی ساده بود دیگه. بعدش هم تو چرا از قرض و اینجور چیزا جلوی بابا حرف میزنی؟ اشرف میگه قدیر داداشم قبلا هم بهت هشدار دادم که از این کارا نکن. اگر به پول نیاز داری بیا از من بگیر. این قضیه تو رو تا پای چوبه دار میبره. افرا رو دارن بازجویی میکنن و اونم میگه دوست پسرم میخواست بهم تعرض کنه به خاطر همین اینطوری شد و منم نمیخواستم بکشمش. چیدم به نیسان میگه اگر خواهرت بره زندان دست کم 12 سال حبس میخوره. خانواده پسر خیلی پول دارن. تو هم که به مجرم کمک کردی حداقل 2 سال حبس میخوری. من میتونم کمکت کنم. تو میری توی هتل کار میکنی و برای من خبر میاری. منم راجب تو و خواهرت هیچی ثبت نمیکنم و هرچی هم دستم دارم رو پاک میکنم. قضیه مردن این بیشرفم مثلا با داستان یه دزدی و اینا تمومش میکنیم. نیسان میگه یعنی این که میخوای من جاسوستون بشم؟ یعنی برم توی مافیا؟ چیدم میگه این مافیا یه گروهه که خطرناکترین گروه تبهکاری ترکیه است. به اسم یتیم ها. نیسان میگه اگر اینطوری باشه اونا بفهمن که من با شما همکاری میکنم که منو میکشن. چیدم میگه نیسان جون فکر کنم متوجه نشدی. تو همین الانش هم مردی. الان دادستان سر میرسه و میپرسه که چی پیدا کردین. قدیر میاد به دفتر عزت و عزت میگه چی شد؟ برای دستبوسی میان؟ ببین قدیر ما خیلی وقتی که داریم با هم کار میکنیم میدونی که دوستت دارم. این احمقا هم اشتباه کردن. اما ما هم یه اعتباری داریم. قدیر میگه من اشرف رو میشناسم. مرغش یه پا داره. اون نمیاد برای عذرخواهی. اعتبار تو کجا؟ اعتبار اشرف کجا؟ آقایی تو اینجا اعتباری نداره. خبر نداری که اشرف چند تا آقا مثل تو رو زمین گیر کرده. من جایی تو بودم میرفتم و پشت سرم رو نگاه نمیکردم و فرار میکردم. اشرف لقمه اندازه دهن تو نیست. عزت میگه فکر کردی که عزت با این ابهت فرار میکنه؟ ببین قدیر میدونم که اشرف دوست و برادر و رفیقته ولی من یه گلوله توی سرش خالی میکنم. قدیر میگه پس خوب گوش کن. عزت خان اگر میخوای به شیر شلیک کنی نباید زخمیش کنی. چیدم به دستیارش میگه راجب دخترها به هیچ کس چیزی نگو حتی به رئیس پلیس جدید. ما خیلی وقتی که دنبال این باند هستیم. نمیذارم که اون تازه وارد همه چیز رو به اسم خودش تموم بکنه. این پرونده باید به اسم خودمون تموم بشه. نیسان تو این مدت فکراشو کرده و به چیدم میگه قبول میکنم. باهات همکاری میکنم که خواهرم فوراً آزاد بشه. دوست نیسان بهش زنگ میزنه و میگه کلیپ تو توی اینترنت دیدن و میخوان یه دمو بسازن. زود بیا اینجا. ولی نیسان اشکش میریزه و میگه ازشون عذرخواهی کن. بگو خواهرش مریضه و دوره سختی رو میگذرونه. نمیتونم بیام. شاید یه فرصت دیگه.
نیسان میاد پیش مدیر هتل و متوجه میشه که یه نفر دیگه هم برای مصاحبه میخواد بیاد. ناراحت میشه و میگه شما به من گفتین که شبا اینجا بخونم. واقعیتش من به پول نیاز دارم. خواهرم مریضه. نتونستم کرایه خونم رو بدم. من جز خواهرم کسی رو ندارم. بی پدر و مادر بزرگ شدیم. خواهش میکنم. مدیر هتل وقتی که حالت و اشک نیسان رو میبینه قبول میکنه. موقعی که نیسان داره میره اشرف رو میبینه و اشرف ازش میپرسه چرا گریه کردی؟ نیسان میگه نمیدونم یکم احساساتی شدم. این روزا زیاد اینطوری میشم. شاید مال ماه کامله. راستی من اینجا شبا دیگه کار میکنم. بعدم یواشکی از اشرف میپرسه انگار که شما مافیایین. تا حالا آدم کشتین؟ اشرف میگه فکر میکنم انقدر عاقل به نظر میرسی که اینو بدونی. نیسان میگه انتظار داشتم که بگین من یه تاجر هستم. از رک بودنتون ممنونم. حالا چه جور آدمایی رو کشتین؟ اشرف میگه خائنها رو. نیسان میگه عالیه. اینکه خیانت بی جواب نمیمونه عالیه. بعدم تعارف اشرف برای رسوندنش رو قبول نمیکنه و به خواهرش زنگ میزنه و میگه تو خونه باش که دارم میام. توی ایستگاه اتوبوس منتظر میسته و اشرف بهش اصرار میکنه و سوار ماشینش میکنه که برسونتش. آدمای عزت هم دنبال ماشین اشرف هستن. چیدم توی دفتر کارش یه اتاق داره که عکس همه آدمای پرونده رو گذاشته و بیشترین عکس متعلق به اشرف هست و تعدادی هم عکس مشترک خودش و اشرف. عکس نیسان و بچگی نیسان رو هم اونجا اضافه میکنه و میگه رویا رو زودتر از تو پیدا کردم. صد حیف که به کابوس تبدیل میشه. اشرف متوجه میشه که دارن تعقیبش میکنن و به نیسان میگه اسلحه رو به من بده و هر وقتم که نگه داشتم از ماشین پیاده شو و به سمت جنگل بدو. نیسان به سمت جنگل میدو و اشرف پیاده میشه و تمام آدمای عزت رو میکشه. وقتی که نیسان میاد پیشش متوجه زخمش میشه. فلشبک میخوره به بچگی اشرف که رفته بود از پنجره اتاق رویا ببینتش و متوجه شده بود که صاحب مزرعه به رویا تجاوز کرده. به دنبال اون مرد رفته بود و بهش چاقو زده بود و اون مرد رو کشته بود و بعدم از مزرعه فرار کرده بود. نیسان میگه تو زخمی هستی. اشرف میگه خیلی وقته که اینطوریه. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفا ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.